یعنی بعد از زهر کردن زندگی من و ایسان داری از من میپرسی که چی کار کردی؟ از سر آیسان بر ندارم و تو با شروین ازدواج کنی. بهت قول میدم نیلو، بهم اعتماد کن. باشه، فقط بهم اعتماد کن. यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। شروین، کجا رفته بودی؟ شروین، دارم ازت میپرسم کجا رفته بودی؟ این چه مسخره بازیه که هر دفعه در میاری؟ این شمایی که زندگی منو به مسخره گرفتی. تو که خودت برای این ازدواج راضی شده بودی. با پاهای خودت هم اومدی. چقدر آبرومو میبری؟ آبرو؟ شما اون بی آبرویی رو حس نمی کنی که من حس می کنم؟ من چی کار کردم؟ یعنی بعد از زهر کردن زندگی من و ایسان داری از من میپرسی که چی کار کردی؟ بعد از اینکه تو زندگی ما دوتا دیوار نفرت رو بالا بردی، باز داری
از من میپرسی که چی کار کردی؟ شروین من چرا باید زندگی تو و آیسانو بخوام زهر کنم؟ آیسان از اولشم خراب اون بود. خراب نبود. تو داری سر مادرت داد میزنی؟ داد نمیزنم. سر داد نمیزنم. دارم راستشو میگم. چون الان با چشم خودم تو بیمارستان نتیجه عبرت آموز مهرت رو دیدم. اون به هم گفت چطوری ازش استفاده کردی علیه من. مگه من چی کارت کردم؟ ها مامان چی کارت کردم؟ نه شروین، من چرا باید کسی رو مهره خودم کنم؟ من که مادرتم. من پسرم خیرتو میخوام. داری دروغ میگی. بازم داری دروغ میگی. اگه اینقدر به فکرم بودی آرامش از زندگیم نمی بردی. تو مادر منی. نه من تو برات سوء تفاهم شده پسرم. من پسرت نیستم. من هیچ نسبتی با ولی خاطر شروین اینطوری حرف نزن. چرا نمیتونه؟ نه مجبوریم. وگرنه تو این دنیا به میل خودمون فرزند کسی نمیشدیم. چیزیه که خدا برامون تصمیم میگیره. از این قصم میگیره که من تو این رابطه اسیر تو شدم. ولی امروز یه قولی بهت میدم. از امروز به بعد دیگه ریخت منم نمیبینی. نه شروین برای دیدنم پرپر میزنی ولی ریختمم دیگه اینطوری نمیبینی. نگو شروین. به هم ظلم کردی. این امکان نداره شروین. من برات مردم. من مادرتم. به هم ظلم کردی. شروین پسرم. مجبوریم. وگرنه تو این دنیا به میل خودمون فرزند کسی نمیشدیم. چیزیه که خدا برامون تصمیم میگیره.
از این قصم میگیره که من تو این رابطه اسیر تو شدم. من برات مردم، به هم ظلم کردی مامان. जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके, जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके। गम के झोंके थे जो सांसों की जगह चलते रहे, साथ रह के भी जलाती है जुदाई ऐसे, जैसे दीवाना कोई इश्क की आतिश में जले। बस में ना हो जो कर जाना इश्क है, बस में ना हो जो कर जाना इश्क है। जाके उधर से लौट आना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है। पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है। पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है। पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है। من هیچ کاری نکردم شروین. من اصلا نمیدونم اون روز اونجا چه خبر شد. بس اصلا در حدی نیستی بخوام با هم کلام کنم. من حقیر نیستم. تویی که به خاطر دختر خالت نیلو حقیر شدی. از اولم لیاقتت اون بود، ولی اومدی راه منم بستی. خیلی مبارکت باشه شروین. تو و مادرت به آرزوی قلبیتون رسیدی، ولی خیلی پشیمون میشی. مطمئن باش خیلی پشیمون میشی. بعد پشیمونی هم من دیگه نمیتونم ببخشمت. इश्क है ये इश्क है, इश्क है ये इश्क है, ये इश्क है ये इश्क है, इश्क है ये इश्क है, ये इश्क है ये इश्क है, इश्क है ये इश्क है, ये इश्क है ये इश्क है, इश्क है ये इश्क है। الو آقای وکیل، شروین هستم. यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। چی کار میکنی؟ چطوری میخوای جورش کنی؟ به هم اعتماد کن. هر کاری لازم باشه انجام میدم. مراقب خودت باش. خب چیه الان این چه قیافه‌ای؟ یه برنامه دیگه برای آیستان میچینی؟ باید به هم اعتماد داشته باشی. حرفمو باور کن و مراقب خودت باشه. برو.
نیلو، تو رو خدا آروم باش. گریه نکن. حالا تو ببینی چه حالیه. خواهش میکنم نیلو. خواهش میکنم. بهت قول میدم این دفعه دست از سر آیسان بر ندارم و تو با شروین ازدواج کنی. بهت قول میدم نیلو. بهم اعتماد کن. باشه؟ فقط بهم اعتماد کن. چی کار میکنی؟ چطوری میخوای جورش کنی؟ بهم اعتماد کن. هر کاری لازم باشه انجام میدم. مراقب خودت باش. خب چیه الان این چه قیافه‌ای؟ یه برنامه دیگه برای آیستان میچینی؟ باید بهم اعتماد داشته باشی. حرفمو باور کن و مراقب خودت باش. باشه؟ برو. یه پسر چطور میتونه به مادرش بد و بیراه بگه؟ من همیشه نیتم خیر بوده. خاله جان شما نمیخواد خودتون رو ناراحت کنین. شروین مگه قبول نکرد با نیلو ازدواج کنه؟ خودش گفت میخوام با نیلو ازدواج کنم. خب بازم راضیش میکنی. فقط اگه این عارف و حامد نیومده بودن وسط تا الان نیلو و شروین هم ازدواج کرده بود. خفه شو. فقط خفه شو. به جای اینکه گندی که زدی و جمع کنی دوباره داری تو گوش مامان وز میکنی. آخه تو عقل داری؟ چی شده؟ چرا سر من داد میزنی؟ برای اینکه تو ریشه همه این بدبختیایی. تو فکر نیلو و شروین رو انداختی تو سر ماها. مگه دیوونه شدی؟ به من تهمت نزن. تهمت نمیزنم نیرونا. دارم شیر فهمت میکنم. هنوزم وقت هست. اشتباهتو جبران کن وگرنه دیگه پشیمونی سودی برات نداری. بعدم شما که پسرتو از دست دادی. سعی کن قبل از اینکه دیر بشه اشتباهتو جبران کنی. نکنه چیز دیگه ای رو از دست بدی.
حامد چرا رنگت پریده؟ چی شده؟ حرف بزن. چیزی نیست مامان. حامد یه چیزی رو پنهون میکنی. رفتم بیمارستان عیادت دوستم. فهمیدم نیلو خودکشی کرده. نتیجه همه خودخواهیاتو دیدی؟ فقط به خاطر همین بود که 100 بار حاضر شدم باهات حرف بزنم نیروانا، ولی گوشت بدهکار نبود. همه ی آرزوهای تو از بین رفت نیروانا، تنهات گذاشت و رفت. منو ببخش. من احمق بودم. واسه چیزی که نشونم دادن به تو شک کرده بودم. بخشیدنت هیچ فایده ای نداره شروین. ادعای عاشقی چی شد؟ همین عشق و عاشقیت آبروی منم برد. من از چشم خودم انداختی.
میدونی چیه؟ برای یه زن هیچی بالاتر از شخصیتش نیست. ولی تو یه جوری به شخصیتم آسیب زدی که همه غرورم شکست. آیسان من خیلی شرمنده‌ام. شرمندگیت به چه دردم میخوره؟ از خودت بپرس، این شرمندگیت میتونه جایگاه قبلی که داشتی و بیاره تو زندگی؟ نه دیگه. الکی سعی نکن. بدون تو دووم نمیارم. فقط یه فرصت بده. آخرین فرصت. کسی که دنبال زن دوم بوده این حرفو بهش نمیاد. اون تصمیم از رو عصبانیت بود. اصلا همچین چیزی نمیخواستم. باشه بیا فرض کنیم که من بخشیدمت. ولی میدونی این دلم همش یادم میندازه که تو حاضر نشدی به حرفم گوش بدی و بهم اعتماد نکردی. برای آخرین بار ببخش. خیلی میخوامت. بدون تو نمیتونم زنده باشم. قبول دارم اشتباه کردم. منو ببخش. هیچی ندارم که بخوام بهت بدم. حتی بخشش. لطفاً از اینجا برو. لطفاً برو. آیسان ببین چی میگم. آیسان इश्क है ये इश्क है इश्क है ये इश्क है ये इश्क है ये इश्क है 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 इश्क है इश्क है इश्क बस इश्क है कोई भी नहीं शर्त वफा। इश्क बस इश्क है कोई भी नहीं शर्त वफा। एक दीवानगी रग रग में जुनू जलता हुआ दिल बुझे या के जले कोई मिले या ना मिले फैसला आप ही करता है कह इश्क खुदा। समझो नहीं के अफसाना इश्क है जान को यही तो नजराना इश्क है यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके। जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके।
सके हम के झोंके थे जो सांसों की जगह चलते रहे साथ रह के भी जलाती है जुदाई ऐसे जैसे दीवाना कोई इश्क की आतिश में जले यार की गली में मर जाना इश्क है पर में बना दे जो दीवाना इश्क है این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.